بحث فایل فایل ها کلا بر بحث ذخیره سازی یا در واقع دیتا، اینکه بخوایم دیتا رو جو بریزیم و بخونیم بهش میگیم در واقع آی او. قدیما که دیتابیس نبوده کلا رو بحث فایل کار میکردن، یعنی شیوه های مختلف بوده، میومدن در واقع با هم توافق میان فایل در واقع دیتا هاشون رو به صورت لیست یا یه جدول مانند هر کسی میاد توی فایل تکست خیلی ساده میومدن محتواشون رو در واقع ذخیره میکردن. بعدش که خیلی تیما بزرگتر شد، پروژه ها بیشتر شد، اومدن دیتابیس ها رو ساختن که حالا مثل اسکیول سرور، مو اسکیول، پوستگرس و انتا دیتابیس دیگه. اینا استانداردهای مختلفی دارن که دیگه چه شما از یه تیم برید توی تیم دیگه یا دیولپر جدید به تیمتون اضافه بشید دیگه لازم نیست بگید خب این استانداردها حالا بشین بخون بعد بیا رید و رایت انجام بده. دیتابیس ها حالا تکلیفشون روشنه، استاندارد خودشونو دارن، کوئری خودشونو دارن، بعد تو سطح بعدی بهش میرسه. ولی خوندن و نوشتن یه فایل ساده، مثلا حالا تو بحث دیتا ماینینگ معمولا با یه فایل ساده CSV که در واقع میشه فایل اکسل، خیلی ساده اطلاعات رو میریزیم و میخونیم و در واقع کار میکنیم باش. خوندنش و حالا دونستنش خالی از لطف نیست و اینکه اولا فرآیند سیستم عامل بدونیم چجوری فایل باز میشه، بسته میشه، در واقع کار میکنیم باش. این فایل test.py در واقع فایل در واقع پایتونمونه. فایلی که توش میخوایم بخونیم و بریزیم و اینجور کارا بکنیم فایل demo.txt فایل در واقع نوتپد. در واقع این VS Code، پایتون یا هر پروسس دیگه‌ای که در واقع توی سیستم وجود داره اول هم یادتون باشه اومدیم در واقع CPU و رم و هارد اینجور داستانا با هم تفکیک کردیم. فایل ها به صورت 0 و 1 در واقع روی استوریج، حالا هارد ذخیره سازی میشن و هر وقت نیاز باشه میان روی رم میشینن. در نهایت مجموعه این 0 و 1 ها هستن و کار خاصی در حالت عادی نمیکنن. جایی که داره در واقع عملیات انجام میده در واقع میخونه، میریزه، در واقع تغییر میده، پاک میکنه و محاسبه رو انجام میده CPU هم در واقع خودش یه سری سیستم مدیریتی داره که سیستم عامل در واقع مثل سوارکار CPU هم شبیه در واقع اسب میمونه که فقط میدوه، سیستم عامل بهش میگه کجا بره، چی کار کنه و با چه سرعتی بدوه. تو بحث فایل ها در واقع سیستم عامل و حالا زبان برنامه‌نویسی میان در واقع فایل رو باز میکنن، روش تغییرات انجام میدن و این فایل باز کردن، تغییرات انجام دادن بعد حالا با احتیاط و در واقع ترتیب و تسلسل انجام بشه که هر پروسس به وقتش بیاد روی یک فایل تغییر انجام بده، نه اخلال به وجود میاد، فایل ممکنه خراب بشه. فرآیند اینجوریه که در واقع پروسس ما میایم در واقع فایل رو باز میکنیم، بعد میتونیم روش تغییراتی انجام بدیم یا بخونیمش، فقط در نهایت باید فایل ببندیمش. این فایل نباید اینجور باز بذاریم، یعنی این پروسس ها به هر دلیل کرش کنه و نبندیم فایل یه فلگی داره که به سیستم عامل میگیم بازم، به پروسس دیگه اجازه نمیده بازش کنه، تغییر بده توش تا وقتی که در واقع ما دستور بیایم کلوز رو بدیم. من حالا فایل در واقع فایل تستم و فایل دموم کنار همن و این موقع آدرس دهی بعد حالا آدرسش رو ذکر کنم چون کنار همن لازم نیست که در واقع آدرس دهی خاصی بکنم، در واقع بیام همینجا اسمشو بدم اوپن میشه و اینا باید پتشو بدم. پت لینوکسی داریم و پت ویندوزی داریم. توی ویندوز اگه دقت کرده باشید یه همچین ساختاری داره مثلا C دو نقطه پروگرام فایل و مثلا my file .txt. توی لینوکس و مکینتاش مثلا ولی ساختاره از روت شروع میشه، این روته، بعد مثلا این لایبرری، بعد مثلا ممکنه بگیم پایتون، حالا هر جای، بعد مثلا myfile.txt و به جای این استرینگه میتونستیم در واقع بیایم پت در واقع آدرس کاملش رو بذاریم. تعدادی که من باید اسمش رو گذاشتم اینه که در واقع این کنار خود فایل اکزیکیوتیبل پایتون هم. حالا فایل چند تا حالت داره برای باز شدن و حالا با هم میبینیم. تو وهله اول من اینا رو کامنتش کنم. اینجا من دارم فایل تکست رو در واقع فایل demo.txt باز میکنم، میخونمش. فایل تکست توش چیه؟ Hi everybody.
حالا من اینو کلین کنم. میبینیم که های everybody رو در واقع واسه من آورده. حالا اصلا من بیام بگم 5 تا کاراکتر اولش واسه من بخون، چه اتفاقی میفته؟ نکنید 5 تا کاراکتر اول واسه من میاد، دیگه فایل میبنده و برای کارش رو رها میکنه. این فلگی که در واقع اینجا هست، ببینید جدولی داره، با هم ببینیمش. چند تا حالت داره. اگه ما فقط بخونیمش آر یا ریده که به صورت پیش‌فرضه، اگر هم نباشه خودش آر اینجا در نظر میگیره. ولی یه جایی بخوایم تغییر توش ایجاد بکنیم، مثلا اپند بکنیم به این فایله، بعد ای بذاریم. و اگه بخوایم یه فایلی که کلا وجود نداره رو روش رایت کنیم، خالی باشه، W X هم برای اینه که کلا فایل رو فقط ایجادش بکنیم، یعنی نمیخواد توش رایت بکنیم. و دو تا حالت داره که فایل به صورت تکست میتونیم بازش بکنیم یا به صورت باینری، که معمولا برای ایمیج باینری ما باز میکنیم، فایل تکست رو نمیتونیم 0 و 1 ببینیم. حالا ایمیج هم بهتر بدونید، حالا تکست رو قبلا با هم کد اسکی رو کار کرده بودیم، در واقع وقتی میخواد به صورت 0 و 1 ذخیره کنه کد اسکی داره و در نهایت میاد تفسیرش میکنه به در واقع این حروف. ولی عکس در واقع یه ماتریسیه از پیکسل های اون عکس، و تو هر کدوم از عکس ها میاد میگه RGB چه عددی داره، در واقع یه ماتریس حالا با توجه به رزولوشن عکس ابعاد ماتریکس مثلا تو هر ابعادش دوره یه ماتریکسه که RGB رو در واقع توش داره نشون میده، که در واقع با در نهایت موجب تولید عکس میشه. یعنی RGB باز عدد هم در نهایت به 0 و 1 تبدیل میشه، در واقع هر چیز تو کامپیوتر به 0 و 1 تبدیل میشه. بریم اینجا، این رو میبینید آدرس استیجش مثلا برای ویندوز این همچین شکلی میشه، این دوتا اسلشی گذاشته برای اینکه در واقع اسلش خونده بشه. حالا اگر میخوایم توش تغییر ایجاد بدیم، من کدش از قبل اینجا آماده کردم، در واقع با این یه تیک خط کد فایلش رو به صورت اپند باز میکنم، بعد میام یه جمله رو بهش اضافه میکنم و در نهایت میبندمش و آخرش میبینم چی شده. الان این کد رو خب ران کنم، قبل از ران کردن فقط نگاه کنم محتوای فایل من اینه، بعد الان میام اکزیکیوتش میکنم، در نهایت که اومده خونده میبینید که دقیقا چسبونده، یه اسپیس هم نذاشته و میام اینجا سریع میبینم که مقدار جدیدش رو میگیره، در واقع این آورده. یه بار دیگه هم رانش کنم، دوباره میاد بهش چیکار میکنه؟ اپند میکنه. اینجا رو نکنید، دوباره از اینجا به بعدش رو اپند کرده، فایل رو در واقع دستخوش تغییر داده. این الان خیلی کاربرد ساده فایله و میتونید در واقع دیتای ساده‌تون رو، مثلا ممکن لیستی از اعداد باشه، خب دیگه دیتابیس اینا درگیر نکنید خودتون رو. ممکن مثلا بخواد یه اروری رو در واقع ریزالتاش اینجا نگه دارید، میتونید توی فایل ذخیره کنید، در نهایت در واقع ادیتش. برای دیلیت کردن فایل همین دستور خیلی ساده است، حالا با دستور OSیه که ما اگه بیایم اینجا، من اول یه کپی بگیرم ازش، حالا به اسم دیگه کپی گرم، الان من اینو اکزیکیوت کنم، تغییراتشو میده، کاراشو میکنه و میبینیم که این فایل رو پاک کرده، اینجا بودش دیگه. و این جزء دستورات سیستم عامل یا OS Operation System. و دیگه از این دست فولدر رو بخوایم پاک بکنیم، با این دستور میتونیم پاک بکنیم و چک کردن که ببینیم مثلا یه پتی وجود داره بعد بهش دسترسی پیدا کنیم و اینا به ارور میخوره. من اینجا بیام در واقع ران کنم، سر اوپن کردن این به ارور میخوره،
نه ببخشید چون میاد در اپن این رو آرش کنم. آره یه چون آر شد یه اون اپن در واقع اگه نباشه خودش میاد فایل ایجاد میکنه. الان میخواد فایل رو رید بکنه میگه همچین چیزی وجود نداره و به اکسپشن میخوره که اونجا باید از ترای اکسپشن رو میتونیم استفاده بکنیم و هندلش بکنیم. خب بگذاریم از اینو. این هم از بحث فایل.